توی این ویدیو با هم در مورد این صحبت می‌کنیم که برای تولید محتوا چه میکروفونی بخریم، توی هر سناریو از چه تایپ میکروفونی باید استفاده بکنیم و در نهایت اینکه توی دیسکریپشن هم براتون چند مدل از میکروفون‌هایی که به نظرم میتونه براتون مفید باشه رو می‌نویسم. سلام شما دوستان عزیزم، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. بدون هیچ مقدمه‌ای بریم در مورد میکروفون‌های مناسبی که برای تولید محتوا به کار میره با هم صحبت بکنیم. البته همونطور که گفتم برای هر سناریو از تولید محتوا، هر تایپ تولید محتوا یک مدل میکروفون پیشنهادی وجود داره. یعنی مثلا کسی که پشت میز میشینه و فیلم ضبط میکنه خیلی میکروفونش متفاوت خواهد بود با کسی که راه میره. خیلی میکروفونش متفاوت خواهد بود با کسی که حالا محتواش حالت فیلم داره و نمیخواد میکروفونش توی تصویر مشخص بشه. الان دونه دونه اینها رو باز میکنم، در مورد هر کدومش صحبت میکنم، تایپ میکروفون رو به شما معرفی میکنم و برای هر تایپ یک مدل خاص رو هم توی دیسکریپشن معرفی میکنم بهتون. همونطور که تو مقدمه گفتم میتونید کپی پیست کنید، جا برای خودتون داشته باشید. حالا هر وقت خواستید که میکروفون خریداری بکنید یک نیم نگاهی هم به لیست پیشنهادی من بندازید. و اما اولین تایپ تولید محتوا دقیقاً چیزی است که من همین الان دارم انجام میدم. پشت میز نشستم، میکروفون جلومه، دوربین جلومه، همه چیز ثابت و دارم صحبت میکنم. توی این سناریو باید حواسمون به این جمع باشه که صدای ما باید حد اکثر کیفیت خودش رو داشته باشه. چرا؟ چون از نظر بصری و تصویری خب تصویر من ثابته و همین ممکنه که حوصله مخاطب رو سر ببره و تایپ تولید محتوای من چیزیه که میخوام یک مفهومی رو انتقال بدم به شما. حالا میتونه یک خبر باشه، یک آموزش باشه، در مورد یک فیلم میخوام مثلا نقد و بررسی بکنم، یه چیزی رو باید به شما منتقل بکنم با صدای خودم. پس الان تولید محتوای من نگاه نکنید که تصویر داره، صدا محور هست در حقیقت. پس باید بهترین کیفیت صدا رو داشته باشم. بالاترین کیفیت صدا رو اگر خواستید توی محتوای خودتون بگیرید، این امر فقط و فقط از عهده میکروفون‌های استودیویی برمیاد. چرا؟ چون توی میکروفون استودیویی خود میکروفون جلوی دهن شماست. الان توی تصویر منه. تو پرانتز اینکه میکروفون توی تصویرتون باشه چیز بدی نیست. خیلی وقتا کلاس کاره، یعنی نشون دهنده این هست که من دارم یک محتوای حرفه‌ای رو ضبط میکنم، رفتم یک میکروفونی خریدم و میخوام یک مفهوم خیلی جدی رو به شما منتقل بکنم. نشون دهنده جدی بودن و وایب جدی بودن کار رو هم اتفاقا میرسونه. بنابراین اگه مثل من پشت میز نشین هستید برای تولید محتوا، میتونه میکروفون استودیویی براتون خیلی مفید باشه. حالا داشتم اینو میگفتم، چرا بالاترین کیفیت رو دارن میکروفون‌های استودیویی؟ به خاطر اینکه خود میکروفون جلوی دهن شماست. حالا جلوتر میریم، من تایپ‌های مختلف میکروفون رو به شما معرفی میکنم، تایپ‌های دیگر رو. میبینید که اونجا مثلا ما میکروفون رو به لباسمون وصل میکنیم، جلوی دهنمون نیست. بالای سرمون میگیریم، جلوی دهنمون نیست. یه جا مخفیش میکنیم، جلوی دهنمون نیست. اما اینجا خود میکروفون جلوی دهن ماست و بالاترین کیفیت صدا رو هم میتونه ضبط بکنه. از دید نوع ساخت و مهندسی ساخت، میکروفون ها کلا 3 دستن: میکروفون های کاندنسر، میکروفون های داینامیک و میکروفون های ربن، یا توی فارسی ما ریبون هم بهش میگیم. میکروفون های کاندنسر میتونم بگم بالاترین کیفیت صدا رو به شما میده. الان یه دونه از اینا جلوی منه، یک میکروفون کاندنسر استودیویی نویمن TLM 103. میکروفون ریبون من ندارم. میکروفون های میتونم بگم کمیابیه، نه از این جهت که تو بازار نیست، از این جهت که خیلی متداول نیست، ولی میکروفون های خوبیه، پیش نیازهای فنی خودش رو هم داره. و در نهایت میکروفون هایی که بسیار بسیار متداول هست، میکروفون های داینامیکه. من الان یه دونه از معروف ترین میکروفون های داینامیکی که توی دنیا وجود داره و معروف ترین میکروفون کنسرت دنیا هست هم رو دارم. از میکروفون های قدیمی منه. اگر محتواهای خیلی قدیمی من رو نگاه کرده باشید، این جلوی من هست. شور SM58 متداول ترین میکروفونی که برای کنسرت وجود داره. ولی خب من چون این میکروفون رو از خیلی سال پیش داشتم، باهاش تولید محتوا رو هم با همین میکروفون شروع کردم. خاطرات خیلی خوبی رو من با این میکروفون رقم زدم. در مورد اینکه از کدومش باید استفاده بکنیم، من جلوتر یه موضوع رو در مورد آکوستیک اتاقی که توش هستیم بهتون میگم. این میتونه بهتون کمک بکنه که تصمیم بگیرید از میکروفون‌های کاندنسر استفاده بکنید یا داینامیک. ریبون خیلی متداول نیست، پس میتونیم ازش صرف نظر بکنیم.
اگه خواستید راه برید و تولید محتوا بکنید، حالا مثلا یه کلاسی هست میخواید راه برید توش، یا فضای آزادی هست میخواید برید بیاید جلوی دوربین حرکت بکنید، یا حالا به هر طریقی کادر دوربین و خود شما ثابت نیستین، بهترین کاری که میتونید بکنید استفاده از میکروفون‌های لاوالیر یا همون یقه‌ای هست. توی تلویزیون استفاده میشه چون راحت، خیلی از تولید کننده‌های محتوا ازش استفاده میکنن چون راحت به لباس وصل میشه و میتونه کار شما رو راه بندازه. از نظر کیفیت صدا به گرد پای میکروفون‌های استودیویی نمیرسه، اما خیلی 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 بهتر از اینه که از میکروفون خود دوربین بخواید استفاده بکنید، چون میکروفون خود دوربین همچین کیفیت خیلی بدی داره. خواستم بگم همچین کیفیت خوبی نداره، ولی کیفیت خیلی بدی داره واقعیتش. حالا اینجا دو حالت پیش میاد، یا اینکه اون میکروفون لاوالیر خودتون رو وصل میکنید به یک فرستنده‌ای که اون فرستنده میاد روی یک گیرنده‌ای که روی دوربین شماست، صدا رو مستقیم به دوربین شما منتقل میکنه، یعنی اون چیزی که دارید توی میکروفون میگید توی دوربین همزمان داره ضبط میشه. این یه روشه که معمولا از این روش توی برنامه‌های تلویزیونی استفاده میکنن. یه روش دیگه هم هست که اون میکروفون خودتون رو وصل کنید به یک ریکوردر و اون ریکورد بشه تو خود ریکوردر، بعدن توی ادیت بیاین صدای میکروفون رو که تو ریکوردر ضبط شده و صدایی که خود دوربین ضبط کرده رو با هم دیگه سینک بکنید که اصلا کاری نداره، یعنی کاملا اتوماتیک انجام میشه. دو تا کلیپ رو انتخاب میکنید، کلیک راست، و حالا توی هر نرم افزاری که هست گزینه‌ای برای سینک دو تا صدا با هم وجود داره. حالت سومی که پیش میاد اینه، من میخوام تولید محتوایی بکنم که خود میکروفون قرار نیست توی تصویر نشون داده بشه به هر دلیل، یا مثلا من میخوام فیلم بسازم، یا تایپ تولید محتوای من یک مدل مصاحبه بسیار جدی و حرفه‌ای هست که نمیخوام میکروفون معلوم باشه، یا نه من بازم پشت میز نشین هستم منتها فضای میزم رو احتیاج دارم. الان این میکروفون و حالا سپایه‌ای که داره، این در واقع سپایه دوربینه، من کردم این سپایه میکروفون، الان یه بخش زیادی از فضای میز من رو گرفته. من عملا با این ور میزم نمیتونم کاری داشته باشم، یعنی این دست من خیلی آزاد نیست، باید حواسم باشه نخوره تو در و دیوار و میکروفون. بیشتر من با این دستم راحتم که صحبت میکنم، یعنی اگه کلیپای منو دیده باشین این دست من همیشه اینجاست، کاری نمیتونم بکنم، با این دستم اینجوری هی میکنم. پس اگر من نیاز به فضای بیشتری داشته باشم میتونم از یک میکروفون شاتگان استفاده بکنم. میکروفون‌های شاتگان میکروفون‌هایی هستن که صدا رو فقط توی یک جهت ضبط میکنن. خیلی میکروفون‌های دیرکشنالی هستن، شما میکروفون رو میچرخونید به اون سمتی که منبع صدا هست و فقط اون صدا رو ضبط میکنه. نکته خیلی مهم در مورد استفاده از میکروفون‌های شاتگان اینه که تا جایی که میتونید باید نزدیکش بکنید به اون حالا سوژه‌ای که داره حرف اون کسی که داره حرف میزنه. و مثلا الان اگه من از شاتگان استفاده بکنم اینو باید بیارم انقدر پایین که تو قاب من نباشه، یعنی یکم بره بالا، تا اینجا خوبه. خب اینجا الان مناسبه برای میکروفون من، یه ذره بیارمش پایین‌تر میاد توی قاب. پس نزدیکترین فاصله‌ای که توی قاب نباشه جایی هست که ما از میکروفون شاتگان استفاده میکنیم. بریم سراغ موضوع بعدی در مورد نوع رکورد صدامون هست. ما 3 روش داریم که میتونیم صدامون رو رکورد بکنیم. یک، اینکه اون میکروفون رو مستقیما وصل کنیم به دوربین. خیلی از دوربین ها جک 3.5 میلیمتری میکروفون رو دارن. حالا مثلا میکروفون ما یقه‌ایه یا حالا هر مدل میکروفونی که هست، شاتگانه یا هر چی، اونو مستقیم وصل میکنیم به خود دوربین و صدای میکروفون مستقیم میره تو دوربین ضبط میشه. آیا توصیه میکنم کار راه بندازه، ولی کیفیت آنچنانی نداره. میگم کارتون رو کاملا راه میندازه ها، یعنی فکر نکنید که بده، صدا بی کیفیته. نه، من میخوام در مورد ضبط صدای خیلی حرفه‌ای صحبت بکنم، تو اون لول دارم الان نگاه میکنم به داستان. پس یکی اینه. روش دوم استفاده از ریکوردر، میکروفون رو وصل میکنم به ریکوردر و حالا هر میکروفونی، میتونه این یک میکروفون استودیویی باشه، میتونه مثلا کاندنسر باشه، داینامیک باشه، حتی میتونه شاتگان باشه، هر چیزی رو وصل میکنم به ریکوردر و اون برام ضبط میکنه. خب ریکوردرهای مختلفی توی بازار هست، توی بازه‌های قیمتی متفاوت و با کیفیت‌های متفاوت. و یه چیزی که خیلی خیلی مهمه برای اینکه بتونیم ریکوردر مناسبی رو انتخاب بکنیم اینه که اون ریکوردر
پریامپش چه کیفیتی داره؟ پریامپ در واقع همون وسیله‌ای هست، همون قطعه‌ای هست که صدای شما رو، سیگنالش رو تقویت میکنه. دیدید وقتی با بعضی میکروفون ها صدا ضبط میکنید صدای هیس داره، اون نویز هیس صدا، اون به خاطر قوی نبودن و مناسب نبودن کیفیت پریامپ میکروفونتون میتونه باشه. یعنی شما وقتی که سیگنال رو تقویت میکنید نویز هم باهاش تقویت میشه. حالا اون پریامپ چقدر باید خوب باشه که نسبت سیگنال به نویز رو جوری تنظیم بکنه که شما سیگنالتون رو تقویت بکنید اما نویز تقویت نشه. این بسته به نوع پریامپ شما داره. و روش سومی که شما میتونید باهاش صدا ضبط بکنید اینه که از یه دونه اودیو اینترفیس یا کارت صدا استفاده بکنید. این میشه حرفه‌ای ترین مدل ضبط صدا. مثلا من الان دارم با این میکروفون صدا ضبط میکنم، این میکروفون من مستقیم میره توی کارت صدا و کارت صدا سیگنال رو هم تقویت میکنه هم تبدیلش میکنه به یک سیگنال دیجیتال، چون الان آنالوگ دیگه 0 و 1 نیست، از داخل این میکروفون 0 و 1 رد نمیشه، همون ولتاژی هست که من دارم صحبت میکنم. صدای من تبدیل به برق شده، تبدیل به ولتاژ شده و این باید بره توی کانورتر کارت صدای من تبدیل به 0 و 1 بشه به زبان کامپیوتر که کامپیوتر بتونه این رو بفهمه. برای استفاده بسیار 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 حرفه‌ای از صدای خودتون باید حتما یه دونه کارت صدا بخرید به جای اینکه از ریکوردر استفاده بکنید. و خب کارت صدا هم اینطوریه که باید یه لپتاپی، یه کامپیوتر، یه سیستمی کنارش روشن باشه، اون کارت صدای بره توی کامپیوتر و تو کامپیوترتون بعد صدا رو ضبط بکنید. اینطوری نیست که خیلی پورتابل باشه هر جا بتونید باهاش برید. باید بالاخره یه بساطی از کامپیوتر و این داستانا رو علم بکنید. مورد بعدی که میخوام در موردش صحبت بکنم این میکروفون های مربعی برند رود هست که دیدید خیلی استفاده میکنن، میچسبونن به سینه خودشون و صحبت میکنن جلوی دوربین. خیلی هم متداول شده. من خودم از اینها نخریدم هیچ وقت و عمدن هم نخریدم و یک دلیلی داره. میخوام به شما بگم که اگر میخواید از اینها بخرید یه انقلتی هست باید بدونید. ببینید این میکروفون ها روی خودشون یک جک 3.5 میلیمتری دارن که واسه اتصال میکروفون هست و اون در واقع اون میکروفون مربعی نباید به عنوان میکروفون استفاده بشه، بلکه اون یک فرستنده است که شما تازه میایید میکروفون یقه‌ای خودتون رو وصل میکنید بهش، میکروفون یقه‌ای به لباس شما وصل میشه و اون سیگنالش میره تو اون مربعیه، اون مربعیه میفرستش برای رسیور خودش و اونجا به دوربین شما تحویل داده میشه. یعنی دوستانی که دارن از این میکروفون‌های رود مربعی یا حالا برندهای دیگه هم هست دارن استفاده میکنن، این روش اشتباهیه. هم یه شیء توده گنده‌ای میاد روی لباس شما زشت میکنه قضیه رو، یه مقداری وایب چیپ بودن منتقل میکنه و اگر هم میخواید از این میکروفون ها بخرید ولی یک میکروفون یقه‌ای هم پشت بندش بخرید که اینو به اون وصل کنید اون رو لباس شما قرار بگیره، نه خود اون میکروفون مربعی. نکته بعدی در مورد تریتمنت فضای ضبطمون هست از نظر آکوستیک بودن. ببینید بعضی میکروفون ها حساسیت بالایی دارن مثل میکروفون های کاندنسر، بعضی میکروفون ها حساسیتشون پایین‌تر هست مثل میکروفون داینامیک. اگر شما توی محیطی هستید که صداتون برگشت داره، ریوربریشن داره و بازگشت صدا رو دارید، یعنی مثلا یه جایی مثل حموم، شما تو حموم حرف بزنید چجوری صدا برمیگرده، ما به اون میگیم ریورب یا ریوربریشن. توی محیطی هستید که ریوربریشن زیادی دارید، از میکروفون های کاندنسر نباید استفاده بکنید، مخصوصا کاندنسر هایی که دیافراگم بزرگ دارن و بسیار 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 حساس هستن. کوچکترین بازگشت صدایی رو میتونن ضبط بکنن و نه تنها شما در اون حالت کیفیت بالایی رو نخواهید داشت، کیفیت کارتون بدتر هم میشه. یعنی مثلا شما میرید کلی میلیون تومان پول میدید یه میکروفون کاندنسر میخرید، میذارید رو میزتون، میخواید تولید محتوا کنید بسیار حرفه‌ای، ولی انقدر صدا بازگشت داره، ریورب داره که
اصلا حالتون به هم میخوره، میگید بابا من این همه هزینه کردم چرا اینقدر بد شده صدای من. اون به خاطر آکوستیک نبودن اتاق شماست. به همین دلیل دو حالت داره، یا اینکه شما میتونید آکوستیک اتاقتون رو درست بکنید. دقیقاً همین پنل سیاهایی که من اینجا دارم توی اتاق من پر هست، اینا از جنس پشم سنگ و صدا رو کاملا ابزورب میکنه، جذب میکنه که بتونه این اتاق رو برای ضبط صدا با یه همچین میکروفونی آماده بکنه. یا اینکه باید از میکروفون‌های داینامیک استفاده بکنید. میکروفون‌های داینامیک خیلی حساسیت بالایی ندارن، به همین جهت شما توی محیط‌هایی که ریورب هم داره و به شما صدا رو برمیگردونه میتونید از میکروفون‌های داینامیک استفاده بکنید. کما اینکه من توی محتواهای خیلی قدیمی خودم اتاقم آکوستیک نبوده، اما شما بازگشت صدایی رو نمیشنیدید چون که داشتم از میکروفون‌های داینامیک استفاده می‌کردم. نکته بعدی یا نکته یکی مونده به آخر در مورد زمانی هست که ما نمی‌خوایم هزینه بکنیم و میکروفون بخریم. اینجا باید چیکار بکنیم؟ خیلی ساده است. با استفاده از موبایل خودتون باید صدا ضبط کنید و بعداً این صدایی که ضبط شده رو با تصویری که دوربینتون گرفته سینک بکنید. خیلی از اینستاگرامرها و واینرها دیدید حتما میان جلوی دوربین یه چیزی میگن، بعد موبایلی هم جلوی دهنشونه. این به خاطر شوآف موبایل نیست، به خاطر اینکه با اون موبایل دارن صدا ضبط میکنن و صدایی که ضبط میشه حالا درسته که خیلی کیفیت بالایی نداره، ولی صد هیچ از کیفیت صدایی که خود دوربین داره ضبط میکنه جلوتر هست. پس این هم یک روش کاملا رایگان برای اینکه بتونید محتوا ضبط بکنید، ولی خب باید این وجود گوشی جلوی دهن رو که یه مقداری تصویر رو از اون وایب حرفه‌ای بودنش میندازه، کلاس کار رو یه مقداری میاره پایین، این رو هم باید به جون بخرید. و در نهایت بریم سراغ مورد آخر در مورد پردازش صدا هست. ما یه اشتباهی رو انجام میدیم، فکر میکنیم صدا رو که ضبط کردیم میریم اینو با ویدیومون سینک میکنیم، تدوین میکنیم، خروجی میگیریم و تمام. نه، یه مرحله خیلی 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 مهمی این وسط جا افتاده که خیلی هامون متاسفانه بهش عمل نمی کنیم و اصلا نمیدونیم که هم چیزی وجود داره. پردازش صدا، میتونم بگم یکی از 2 تا کار یا 3 تا کار مهم تولید محتوای شماست. بعد از اینکه محتواتون رو ضبط کردین تازه این میره و صدا باید پردازش بشه، روی فرکانساش باید دستکاری ایجاد بکنید، باید نویزهاش رو بگیرید، باید کمپرسش بکنید، باید اکسپندش بکنید، باید خیلی کارهای دیگه توی صدای شما انجام بشه که هم سطح صدا مناسب باشه، نه خیلی آروم باشه نه خیلی بلند باشه، و هم اون تجربه‌ای که مخاطب از شنیدن صدای شما به دست میاره تجربه خیلی خوب و لذت بخشی باشه. بعضی از صداها میرن توی مخ، بعضی از صداها انگار ته چاه اومدن و ما تمام اینها رو باید درست بکنیم. روش‌های خیلی حرفه‌ای و جذابی وجود داره برای پردازش صدا. من خیلی نمیخوام طولانی بکنم این ویدیو رو، به همین دلیل شما رو میخوام ارجاع بدم به کورس آموزشی واکس. متفاوت ترین کورسی است که دارم، برید یه نگاهی بهش بندازید و حداقلش سرفصل هاشو ببینید و ببینید که چه چیزهایی وجود داره برای پردازش صدا که خیلی از ما ازش بیخبر هستیم. پس اونم برید یه نگاهی بکنید و صداتون رو هم پردازش بکنید. و بازم تاکید میکنم توی دیسکریپشن چند مدل از میکروفونایی که به نظرم میتونه واسهتون کار راه بنداز باشه رو براتون نوشتم، اونم بهش نگاهی بندازید. هر سوالی هم اگر دارید از من بپرسید، تمام کامنت ها رو میخونم و جواب میدم. موفق باشید.